عمری 65 تو مقطع با اسمار فکر کنم توافق شده بود. حالا من همین میگم ربطی به نتیجه بازی شما با زبان من میگم که شما یه التیماتوم به مربی میدادین، من ندادم به شما. هیچ التیماتومی به من نوشته شد. آقای حدادی اومده دست منو داره بعد بازی میگیره، من دستشو پرت کردم رفتم اینوری. به چه دلیل؟ شما باید احترام مربیتون رو نگه داری. شما وقتی یه مربی داره سر یه تیمه داره کار میکنه، آقای اینانلو یه بار میرید برنامه 360 قد نشده میپری رو شبکه، خب شما برو مخفیانه مذاکرت رو بکن. میگن نه ما میخواستیم وحید با برد تیمو ترک کنه. شما از کجا میدونستیم من ذوباهن میتونم ببرم؟ علم غیب داشتین؟ بعد با این کارهایی که 3 روز قبل بازی کردی رفتیم با مربی مذاکره کردیم و خودتون میان اعلام میکنه، دم این بازیکنهای با معرفت، مجموعه با معرفت که برای من واقعا انسانهای پاکی بودن، چون همه جای دنیا بفهمم مربی بره دیگه بازیکن بازی نمیکنه. پشت من وایسادن بازی کردن و ما اون بازی رو بردیم.